امشب در 24 ارزیابی جامعه اطلاعاتی آمریکا از وضعیت ایران و ادامه تهدیدات تهران علیه واشنگتن. گزارش میگه ایران میخواد قدرت منطقه‌ایش رو تثبیت کنه، اما خطر درگیری نظامی مستقیم رو به حداقل برسونه. بر اساس همین ارزیابی مرگ خامنه‌ای میتونه جمهوری اسلامی رو به صورت جدی به چالش بکشه. نشست کنگره جهانی آزادی در واشنگتن برای محکوم کردن انتخابات سوری در جهان از جمله ایران. مسیح علی‌نژاد در این نشست گفته از آمریکا میخواد علیه جمهوری اسلامی قاطعانه اقدام کنه. تلاش اتحادیه اروپا برای تحریم‌های جدید علیه ایران در پاسخ به کمک‌های نظامی به روسیه. رهبران اروپایی از آمادگی برای تدابیر قابل توجه علیه تهران خبر دادند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. گزارش سالانه دستگاه‌های اطلاعاتی آمریکا درباره ایران میگه جمهوری اسلامی در تلاش با استفاده از گروه‌های نیابتی و تروریستی خودش رو به عنوان قدرت منطقه‌ای تثبیت کنه. این گزارش میگه در عین حال تهران نمیخواد وارد درگیری نظامی مستقیم بشه. در این گزارش آمده ایران پارسال روابط دیپلماتیکش رو با روسیه، عربستان و عراق گسترش داده، اما در داخل همچنان با مشکل روبروه. بر اساس این گزارش ایران در حال حاضر در حال توسعه تسلیحات هسته‌ای نیست، اما از 4 سال پیش برنامه هسته‌ایش رو به طور چشمگیری گسترش داده، غنیسازی اورانیوم رو افزایش و نظارت آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو کاهش داده. در این گزارش به احتمال تلاش ایران به تحقیق بر روی سلاح‌های شیمیایی و بیولوژیک برای اهداف تهاجمی هم اشاره شده. برنامه موشکی بالستیک ایران بر اساس این گزارش بزرگترین برنامه در منطقه است و تهران داره روی دقت و کشندگی این موشک‌ها کار میکنه. جامعه اطلاعاتی آمریکا در ارزیابیش میگه ایران با انجام حملات سایبری تهاجمی و فرصت طلبانه و همینطور عملیات نفوذ مخرب از جمله تلاش برای تضعیف انتخابات ایالات متحده در سال 2020 تهدیدی جدی محسوب میشه. چالش‌های داخلی که ایران با اون روبروه شامل اقتصاد متزلزل، تورم بالا، کمبود آب و عدم اطمینان در مورد جانشینی رهبر سالخورده کشوره. امید معماریان روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت و کامران متین استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما هستند. آقای معماریان، چقدر به نظرتون این گزارش یک تصویر کاملی میده از شرایط امروز ایران؟ به نظرم گزارش مهمی هست و جنبه مهمش به نظرم از این جهت هستش که ایران رو در کنار کشورهایی مثل روسیه و چین و کره شمالی میذاره که اینا به هر حال تهدیدهای آمریکا هستن، تهدیدهای علیه آمریکا و منافع آمریکا و متحدان آمریکا در جهان هستن و از این جهت در چنین لیستی قرار گرفتن برای جمهوری اسلامی قطعا هزینه‌های بسیار زیادی هم به لحاظ سیاسی هم به لحاظ اقتصادی خواهد داشت. در بسیاری از ترتیبات منطقه‌ای و جهانی چه به لحاظ اقتصادی چه به لحاظ سیاسی چنین ارزیابی‌هایی میتونه که تاثیر داشته باشه برای جمهوری اسلامی، برای ایران تاثیر داشته باشه و از این جهت یک نقشه راهی هست برای هم دولت آمریکا و هم بخش مختلف دولت، یعنی بخش مختلف خصوصی و دولتی و همطور کشورهای دیگه که در خصوص به هر حال این جور تحرکاتی که داره صورت میگیره و تهدیدی که صورت میگیره به هر حال بتونن که جاشون رو مشخص کنن. برای این می‌خواستم از نظر کلی بگم که اهمیت چنین گزارش‌های چی هست، اینکه اسم ایران در کنار روسیه و چین و کره شمالی باشه معنیش چی هست و به نظر من بسیار از نکاتی که مطرح شده مسائلی هست که در طی ماه‌های گذشته، سال‌های گذشته در همین برنامه شما بهش اشاره شده. بنابراین مباحثی نیست که دور از ذهن باشه یا چیز عجیبی غریبی باشه که مثلا نشینه باشیم. در مجموع کلیتی ارائه می‌کنه که ماهیت فعالیت‌های جمهوری اسلامی برخلاف منافع ایالات متحده هستش و منافع متحدان ایالات متحده و همینطور نظم جهانی. برای از این جهت به نظر من خب این تصویر سیاهی رو از جمهوری اسلامی ارائه می‌کنه که باید باش برخورد کرد. آقای متین، وقتی کل گزارش رو آدم میخوره به نظر میاد که جمهوری اسلامی رو تهدیدی بالقوه حساب میکنن تا بالفعل. چقدر این ممکنه به نظرتون در رویکردی که ایالات متحده در مقابل تهدیدات بالقوه ایران در منطقه به خصوص میگیره تاثیر بذاره؟ من فکر می‌کنم سیاست آمریکا در رابطه با جمهوری اسلامی پیروی میکنه از ارزیابی‌های خیلی استراتژیک‌تر آمریکا، از جایگاه خود ایالات متحده در نظم جهانی، از برداشت و ارزیابیش از قدرت و توانایی‌های رقبای اصلیش که خب چین به خصوص عرصه اقتصادی و همچنین نظامی و در درجه دوم روسیه هست و برخورد ایالات متحده در یک دهه اخیر به خصوص از زمان عقب نشینی از عراق به نظر من پیروی از این کرده
بر اساس این پیروی کردن از این سیاست بوده که آمریکا وزنش رو و حضورش رو در خاورمیانه رقیق‌تر کرده، به سوی شرق گسیل کرده نیروهاش رو و این باعث شده که ما در منطقه شاهد تغییرات عمده‌ای در سیاست خارجی کشورهایی که به طور سنتی خیلی نزدیک به ایالات متحده بودن مثل عربستان سعودی ببینیم که اونها با چین نزدیک شدن. کشورهای کوچکتر مثل امارات سعی کردن با اسرائیل روابطشون رو حسن بکنن که به نوعی در زیر چتر حمایتی قابل اعتمادتری قرار بگیرن. بعد از اینکه ایران به تاسیسات نفتی عربستان حمله کرد و آمریکا کاری انجام نداد در این رابطه، من فکر می‌کنم به اصطلاح محاسبه بسیار از این کشورها تغییر کرده. در کل این که ایران نمیخواد مستقیما درگیر بشه با ایالات متحده یا اسرائیل، این چیزی است که به نظر میرسه فعلا آمریکا رو راضی نگه میداره. یعنی اونها هم نمیخوان مجبور بشن وارد یک جنگ تمام عیار بشن، ولی در این حال فکر میکنن که ترتیبات فعلی که اتخاذ کردن میتونه جوابگوی این حملات نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی بشه. در همین دوره اخیر دیدیم که بعد از حملاتی که آمریکا کرد گزارش‌های زیادی وجود داشت که جمهوری اسلامی فشار آورده به نیروهاش در عراق و سوریه که از میزان حملاتشون بکاهن. یعنی ایالات متحده میدونه که در تحلیل نهایی ایران توانایی مقابله با آمریکا رو نداره، ولی آمریکا فعلا ایران در صدر به اصطلاح کارش نیست و مادامی که تهدید بالفعل نباشه به همین وضعیت فعلی مهار به اصطلاح ادامه خواهند داد. آقای معماریان، در بخش از این گزارش اشاره میشه به نگرانی‌ها در داخل جمهوری اسلامی بعد از مرگ خامنه‌ای و اینکه ممکنه مرگ او بحرانی درست بکنه برای جمهوری اسلامی. چقدر این فکر می‌کنید تحلیلی درست است از جانب آمریکایی‌ها؟ به نظرم این یکی از مسائلی هستش که در طی سالهای گذشته همواره بهش اشاره شده که به هر حال در جمهوری اسلامی ما تنها یک بار تجربه تغییر رهبر انتقال داریم و انتقال قدرت رو و پیش بینی این که چنین تغییر قدرتی با چه مکانیزم انجام میشه و واکنش گروه‌ها و نیروهای مختلف داخل جمهوری اسلامی چطور خواهد بود بسیار کار به هر حال این مسئله بوده که در طی سالهای گذشته خیلی از افراد به خودش مشغول کرده که این در چه مسیری حرکت خواهد کرد جمهوری اسلامی بعد از چنین اتفاقی. بنابراین در این گزارش چند تا مسئله رو با هم دیگه به نظر من کنار هم قرار میده و میگه که اینها به طور بالقوه تهدیدهای جدی هستن که در داخل کشور میتونن که به هر حال تاثیرگذار باشن و خب خیلی از مواقع این تهدیدات میتونن که هم افزایی داشته باشن، این شکاف‌ها روی همدیگه بیفتن و در واقع تاثیر مخربتری داشته باشن. از جمله مثلا مسائل اقتصادی که بهش اشاره شده، تحریم‌ها همراه با سوء مدیریت همراه با تنش‌های داخلی و فقدان مشروعیت، همینا وقتی که با هم عمل کنه قطعا میتونه تاثیر بیشتری داشته باشه. در مجموع وقتی که اینا رو کنار این موضوع میذاریم که جمهوری اسلامی همچنان علیرغم همه جاه طلبی‌هایی که داره، علیرغم همه خط نشان‌هایی که میکشه، کرکریایی که میخونه، ولی از این که بخواد با ایالات متحده وارد درگیری مستقیم بشه یا بخواد که به هر حال سطح مناظره در یک جایی ببره که بتونه که یعنی واقعا براش هزینه زیاده باشه، این کارو انجام نمیده، نشون دهنده این هستش که به هر حال نه تنها به خاطر مثلا به هر حال مسائل نظامی هستش یا توان جمهوری اسلامی هست در حوزه‌های مختلف، ولی یکی از مسائل دیگه میتونه همین موضوع آسیب پذیری جمهوری اسلامی باشه که در واقع میدونه که اگر که از یک سری از مرزها عبور بکنه میتونه که به شدت حیات خودش رو با مشکل مواجه، با تهدید مواجه کنه و آسیب پذیری‌های زیادی داره، چون در داخل کشور وضع بسیار شکننده‌ای رو تجربه میکنه. آقای متینی، یکی از اون مرزهایی که آقای معماریان بهش اشاره کرد طبیعتاً برنامه هسته‌ای ایران هست. این گزارش تصور نمی‌کنه که ایران به دنبال ساخت سلاح هسته‌ای در این مرحله هست، هرچند که همکاریاشو با آژانس کاهش داده، هرچند که میزان غنیسازی رو افزایش داده. چقدر فکر می‌کنید که در این وضعیت بین زمین و هوا میتونه ایالات متحده ادامه بده به رویکردش در مقابل برنامه هسته ایران؟ خب تا الان که به نظر میرسه ایالات متحده در واقع یک خط قرمز غیر رسمیش همین هست که ببینه آیا ایران گام‌های جدی در زمینه نظامی کردن برنامه هسته‌ایش برمی‌داره یا نه. از اون طرف جمهوری اسلامی هم به نظر میرسه که هدفش حداقل در این دوره این بوده که به اون به اصطلاح قدرت آستانه‌ای هسته‌ای تبدیل بشه، نه قدرت بالفعل. حتی این رو در رابطه با نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی هم می‌بینیم که کارکردشون برای جمهوری اسلامی بیشتر این بوده که در واقع درگیری مستقیم رو از ایران دور نگه بداره و این رو ما در رابطه با همین عملکرد جمهوری اسلامی می‌بینیم که بعد از اینکه آمریکا
وارد عمل شد و حمله کرد به حوثی‌ها به عراق و سوریه، به نیروهای نیابتی حمله کرد. بلافاصله جمهوری اسلامی به اصطلاح فتیله این نیروهای نیابتی رو پایین کشید، چرا که میترسه از اینکه درگیر بشه با ایالات متحده و ایالات متحده هم این رو میدونه. این که واقعا در چه مقطعی جمهوری اسلامی به این ارزیابی میرسه که میتونه یا باید سلاح هسته‌ای تولید بکنه، این رو واقعا باید دید. ولی اگر در دوران آقای بایدن این کارو نکرده باشن که تمایلش به درگیری مستقیم احتمالاً کمتر است از یک رئیس جمهور جمهوری خواه، بعید هست که در دوره به اصطلاح باقی مانده آقای بایدن حداقل این تغییر بکنه. شاید جمهوری اسلامی منتظر است ببینه نتیجه انتخابات چه خواهد شد که بر اساس اون آیه ببینه هیچ شانسی برای احیای یک به اصطلاح توافق هسته‌ای وجود داره که از پیشرفت‌های فعلیش در واقع استفاده بکنه به عنوان کارت فشار، کارت چانه‌زنی در اون مذاکرات، که اتفاقا این مسئله در همین گزارش هم بهش اشاره شده که پیشرفت‌های تاکنونی به دلیل خروج آمریکا از برجام ممکن هست که به اصطلاح ایران رو به اصطلاح به این طرف سوق بده که از اینها در چانه‌زنی‌های بعدی در رابطه با توافق هسته‌ای استفاده بکنه. ممنونم. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون و امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان. رئیس جمهوری آمریکا میگه وضعیت اضطراری ملی در ارتباط با جمهوری اسلامی ایران رو 1 سال دیگه تمدید کرده. در بیانیه کاخ سفید آمده که اقدامات سیاسی و نظامی جمهوری اسلامی در خاورمیانه همچنان تهدیدی غیرمعمول و فوق‌العاده برای آمریکا به حساب میاد. در همین حال رؤسای آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا ساعتی پیش مهمان مجلس نمایندگان آمریکا بودند. کمیته اطلاعاتی مجلس در جلسه سالانه تهدیدات بین‌المللی علیه آمریکا آخرین گزارش مقامات اطلاعاتی این کشور رو در مورد چین، روسیه و جمهوری اسلامی و همینطور کره شمالی دریافت کردند. آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. آرش، تهدیدات سایبری و حمایت جمهوری اسلامی از گروه‌های نیابتی چندین بار در این گزارش رؤسای اطلاعاتی آمریکا در جلسه امروز مطرح شد. درسته، این تهدیدات که شامل تهدیدات سایبری هم می شود مورد توجه آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا بود. آقای کریستوفر ری رئیس FBI در بخش‌های راجع به قابلیت‌های حملات سایبری جمهوری اسلامی صحبت کرد و راجع به اینکه این حملات جدیداً شدت گرفته است. ما در مطبوعات آمریکا هم خونده بودیم در طول 1 سال گذشته راجع به حملاتی که گروه‌های هکری منسوب به جمهوری اسلامی انجام می‌دهند. رئیس FBI گفت این حملات بعضی‌هاشون نگران کننده است، مثلا 1-2 حمله‌ای که در طول 1 سال گذشته دیدیم. یک بار حمله شده است از طریق سایبری به یک در واقع منبع آب در آمریکا که میتوانست زندگی خیلی از مردم رو مختل بکند، و دیگری یک بیمارستان کودکان بوده است که مورد حمله قرار گرفته است. در آمریکا مورد حمله باج‌افزاری قرار گرفته است. در این تعداد حملات باج‌افزاری و بدافزاری هم در دنیا در حال افزایش است. بخش‌های دیگری هم از صحبت‌های رؤسای آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا راجع به همکاری‌های بین کشورهای ایران، روسیه، چین بود. همکاری‌های 2 جانبه، همکاری‌های 3 جانبه. خب در این آژانس‌های اطلاعاتی که آمده بودن، در واقع رئیسشون به صورت غیر رسمی DNI هست، Director of National Intelligence، که ریاستش هم با خانم ایوریل هینز هست. ایشون در بخش‌های از صحبت‌های خودشون در مورد جمهوری اسلامی و این همکاری‌های 2 جانبه و اینکه چه چالش‌هایی به وجود می‌آورد برای ایالات متحده صحبت کرد. به بخش‌هایی از شهادت خانم ایوریل هینز رئیس DNI در مجلس نمایندگان آمریکا امروز گوش کنید. مسئله مهم دیگری که جامعه اطلاعاتی در حال نظارت بر اونه، روابط میان دولت روسیه، کره شمالی، چین و ایرانه که با گسترش همکاری این 4 کشور از طریق مجموعه‌ای از توافقات 2 جانبه و در برخی موارد 3 جانبه در حال تحوله. این همکاری رو به گسترش و تمایل این دولت‌ها به همکاری در امور نظامی، اقتصادی، سیاسی و اطلاعاتی ظرفیت‌های جداگانه آنها را تقویت می‌کنه، به اونها امکان همکاری در اقدامات رقابتی رو میده، به تضعیف بیشتر نظم مبتنی بر قوانین جهانی کمک می‌کنه و به هر یک از این دولت‌ها حفاظی در برابر فشارهای داخلی و خارجی فراهم می‌کنه.
بخش عمده‌ای از جلسه امروز در مجلس نمایندگان و دیروز در سنای آمریکا فرداد اختصاص داشت به تهدیدات هوش مصنوعی آرتفیشال اینتلیجنس. تقریبا تمام رؤسای سازمان‌های اطلاعاتی در این مورد صحبت کردن. قابلیت‌هایی که هوش مصنوعی دارد، مخصوصاً قابلیت‌هایی که در اینکه بخواهد اطلاعات غلط یا میس اینفورمیشن پخش کند. امسال سالی است که تعداد زیادی، کشورهای زیادی انتخابات دارند و بعد هم مثال‌هایی در طول چند وقت ما دیدیم در جریان انتخابات مخصوصا مقدماتی در آمریکا. در یک مورد فکر کنم اگر اشتباه نکنم در ایالت میشیگان بود، صدای آقای بایدن رو از طریق هوش مصنوعی جعل کرده بودن. ایشون 2 ساعت قبل از پرایمری به نظر می اومد که خودشون شخصا زنگ زده است 10-12 هزار نفر آدم در ایالت میشیگان و از اونها خواسته بود که نروند به پای صندوق‌های رای. در طول جلسه امروز رؤسای آژانس‌های اطلاعاتی به این اشاره کردند که این چالش بزرگی است. امسال برای اولین بار است که در واقع این چالش رو به صورت جدی می‌بینیم در مورد انتخابات آمریکا. نه فقط آمریکا، کشورهای دیگری در دنیا و اینکه چقدر روسیه و چین می‌توانند از قابلیت‌های هوش مصنوعی استفاده کنند برای اینکه بخوان اطلاعات غلط یا میس اینفورمیشن در این مورد پخش کنند. غیر از اون هم مسئله اوکراین، مسئله اینکه هنوز بودجه دفاعی این کشور در کنگره آمریکا اینجا تصویب نشده است، اینکه چه چالش‌هایی برای اوکراین وجود دارد الان، مخصوصاً با پیشروی‌های نیروهای روسی در صورت نفرستادن این بودجه نظامی و نفرستادن فناوری‌هایی که آمریکایی‌ها به اوکراین میدهد. رؤسای اطلاعاتی آمریکا میگفتند کشور اوکراین به سختی بتواند مقاومت کند جلوی اون همه فشاری که روسیه بر اونها میآورد. و در نهایت هم جسته و گریخته راجع به چین صحبت شد، مخصوصا توانایی‌های چین در دزدیدن اطلاعات آمریکایی‌ها، شرکت‌های آمریکایی و چقدر ضرر و زیان برای شرکت‌های آمریکایی دارند. اونم چیزی است که ما از قبل میدونستیم. به نظر من نکته جالب در مورد داستان جمهوری اسلامی در طول این 2 روزی که من گوش کردم این بود که فرداد حتی بعد از این همه سر و صدا، این همه حمایت از گروه‌های نیابتی، این همه حمایت از گروه‌هایی که حداقل به زعم آمریکایی‌ها تروریستی حساب می‌شوند، باز هم جمهوری اسلامی جزو اولویت‌های اول، دوم، حتی سوم هم نبود از لحاظ اطلاعاتی. روسیه، چین، آرتفیشال اینتلیجنس و بعد تهدیداتی که از طریق فناوری‌های جدید و فناوری‌های نو آمریکایی‌ها با اونها مواجه هستند قبل اولویت‌های قبلی بود در جمهوری اسلامی. ممنونم از تو. آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. ساعتی پیش کنگره جهانی آزادی، اتحادی متشکل از فعالان دموکراسی و حقوق بشر اینجا در واشنگتن دی سی گرد هم اومدن تا آنچه انتخابات سوریه امسال در کشورهای مثل روسیه، ایران، آذربایجان و سوریه خوندن رو محکوم کنند. مسیح علی نژاد رئیس کنگره جهانی آزادی در مصاحبه با همکارم آرش علایی گفته از آمریکا و متحدانش میخواد سپاه رو سازمانی تروریستی بدونن و علیه جمهوری اسلامی قاطعانه عمل کنند. این کار آسونی نیست، چون همونطور که میدونید علی خامنه‌ای و گروه قاتلان زیر دستش مثل مادورو و پوتین و همه این دیکتاتورها در تفرقه افکندن بین مخالفان بسیار ماهرند. اما ما در تلاشیم تا همه معترضان، همه رهبران و فعالان سیاسی که در واقع پیشگام جنبش‌های مردمی از هنگ کنگ تا آفریقا و آمریکای لاتین هستند متحد بشن، زیرا این اتحاد دیکتاتورها رو میترسونه. الان شاهدیم که شهروندان در فاصله‌های دور از کشور خود هدف سرکوب فرامرزی قرار می‌گیرند. به همین دلیل معتقدیم اتحاد کلید و ابزار پیروزی بر دیکتاتورهاست. زمانی که پوتین الکسی ناوالنی رو در زندان کشت، در نظر جهان آزاد او یه پیام داشت، چون که مرگ ناوالنی رو در آغاز کنفرانس امنیتی مونیخ اعلام کرد. چرا؟ برای اینکه به رهبران کشورهای دموکراتیک سیگنال بفرسته که این همون چیزیه که میخواد، میتونه این کار رو انجام بده و از عواقب اون فرار کنه. و اکنون ما در اینجا در کنگره آزادی جهان هستیم تا به بقیه جهان بگیم که الکسی ناوالنی قربانی نبود، بلکه یک مبارز بود. او خطر رو میدونست و به همین دلیل به روسیه بازگشت تا مقاومت کنه. او نماینده 1 میلیون زندانی سیاسی بود که اکنون در زندانهای رژیم‌های اقتدارگرا هستند. ما اینجا هستیم تا به بقیه جهان بگیم که اگه پوتین و خامنه‌ای رو مهار نکنید، زندگی دیگر مبارزان آزادی به زودی در خطر خواهد بود. من محافظت شخصی نمیخوام، میخوام اون از دموکراسی محافظت کنن. نمیخوام از امنیت ملی ایالات متحده محافظت کنن.
منظورم اینه که از متحدان خود بخوان سپاه پاسداران را سازمان تروریستی اعلام کنند، جمهوری اسلامی را منزوی کنند، اقدامات قاطعی علیه جمهوری اسلامی انجام بدن. این چیزیه که میخوام. در غیر این صورت بله، اونا از من محافظت میکنن. جمهوری اسلامی را منزوی کنن، اقدامات قاطعی علیه جمهوری اسلامی انجام بدن. این چیزیه که میخوام. در غیر این صورت بله، اونا از من محافظت میکنن. اما تا زمانی که دولت آمریکا پیشگام نشه و از همه کشورهای اروپایی نخواد که دیکتاتوری و رژیم‌های تروریستی مانند جمهوری اسلامی که توسط پوتین، مادورو و بقیه رژیم‌های اقتدارگرا حمایت میشن رو پایان بدن، به جایی نخواهیم رسید. لئوپولدو لوپز دبیرکل کنگره آزادی جهانی و از رهبران اپوزیسیون ونزوئلا میگه دولت این کشور با تقلید از جمهوری اسلامی به سرکوب فرامرزی رو آورده و خطری بزرگ دموکراسی رو تهدید میکنه. ما می‌خواهیم جهان بداند همانطور که خودکامگان با یکدیگر همکاری می‌کنند، ما نیز با هم همکاری می‌کنیم. با تهدید بزرگی روبروییم. دموکراسی رو به زواله. در قرن 21 هیچ گذار موفقی به سمت دموکراسی صورت نگرفته. چرا؟ چون که خودکامگان با یکدیگر همکاری می‌کنند. آیت الله‌های ایران با مادورو، پوتین و شی جین پینگ همکاری می‌کنند و ما نیز تصمیم گرفته‌ایم با هم متحد شویم. این اولین باری است که چنین اتفاقی می‌افتد. چرا؟ چون می‌خواهیم جهان بداند که ما متحد شده ایم و نه تنها برای طرح مشکل بلکه برای اقدام در این زمینه متحد شده ایم. تهدید واقعی است. مسیح علی نژاد در کانون یک سرکوب فرامرزی برای ترور قرار داشته که از طرف جمهوری اسلامی دستور داده شده بود. همونطور که پرونده مسیح علی نژاد نشون میده، این اقدام نمونه ای از همکاری بین اقتدارگرایانه. اونها قصد ربودن مسیح رو داشتن. میخواستن او رو به کجا ببرن؟ به ونزوئلا. چرا؟ چون که اونها با هم همکاری دارن. این موضوع باید کاملا روشن باشه. این همکاری جریان داره. هفته گذشته یک شهروند ونزوئلایی که در زندان نظامی با من همبند بود و به دنبال پناهندگی در شیلی بود، از خانه‌اش ربوده شد و 7 روز بعد جسدش پیدا شد. بنابراین سرکوب و ترور نه تنها برای فعالان ایرانی، روسی یا چینی، بلکه برای فعالان ونزوئلایی هم رخ میده. چرا مادورو این کار رو میکنه؟ چون او از روش جمهوری اسلامی پیروی میکنه. اون میدونه که اکنون میتونه از این اقدام جنایتکارانه فرار کنه، همونطور که پوتین تونست وقتی فعالانی رو در انگلیس کشت و از مجازات فرار کرد. او شاهد اینه که ایران در اینجا در ایالات متحده علیه مسیح علی نژاد توطئه میکنه. این موضوع مجوزی برای مادورو شده تا در شیلی یک فعالی رو ربوده و به قتل برسونه. در همین نشست گری کاسپاروف معاون کنگره جهانی آزادی به همکارم آرش علایی گفت این رویداد پیامی به واشنگتن و دیگر پایتخت‌های جهان میرسونه که در مقابل ایران و روسیه که دشمنان آزادی‌اند بیدار بشن. این اولین رویداد بزرگ بین‌المللی که توسط کنگره جهانی آزادی که به تازگی در واشنگتن پایتخت آمریکا پایه‌گذاری شده برگزار میشه. فکر میکنم اهمیت زیادی داره. ما ائتلاف بزرگی از فعالان از سراسر جهان رو داریم. فکر میکنم زمان مناسبیه برای اینکه پیامی به کاخ سفید و دیگر پایتخت‌های جهان آزاد بفرستیم که بیدار بشن. دیکتاتورهای جهان برای انجام اقدامات تروریستی متحد شدند و در سراسر دنیا هم به پیشرفت‌هایی رسیدن. دموکراسی در همه جای این سیاره دچار چالشه. ما در این مبارزه برای ارزش‌های مشترکی که داریم متحد میشیم. فکر میکنم چیزی که برای ایران مهمه اینه که این ائتلاف بزرگ توسط زنان ایرانی رهبری میشه. زنان در ایران فرصت زیادی برای قرار گرفتن در مقام رهبری ندارن و این ائتلاف این سیگنال رو میفرسته که ما ارزش‌های مشترکی داریم. ارزش‌هایی که توسط آخوندها در ایران سرکوب شدن. امیدوارم این برنامه و انرژی که داره به زنان و مردان ایرانی برای درخواستشون در جهت تغییر کمک کنه. متاسفانه ایران و کشور من روسیه در قلب ائتلافی شیطانی و دشمنان جهان قرار دارن. ما باید هر کاری که لازمه انجام بدیم تا کشورهامون رو به اصول اولیه جامعه‌ای متمدن برگردونیم.
گری کاسپاروف درباره روابط روسیه و ایران و آنچه حمایت تهران از تروریسم در کشورهای اروپایی خوانده میگه اتحاد دیکتاتورها تعجب‌آور نیست و گسترش تروریسم در کشورهای اروپایی نشانه بی‌عملی غرب در مقابل تهران و مسکو. جای تعجب نیست که دیکتاتورها به هم کمک میکنند، چون اونها درک میکنند که جنگ در اوکراین بر همه اونها تاثیر داره. اگه خدایی نکرده پوتین در اوکراین پیروز بشه، به همه دیکتاتورها از کیم جونگ اون و شی جین پینگ گرفته تا آخوندها در ایران و خاورمیانه و مادورو در ونزوئلا و خیلی از دیکتاتورهای آفریقا نیروی مضاعفی میده. برعکسش هم همینطوره. یعنی اگه اوکراین پیروز بشه، ضربه بزرگی به دیکتاتورها وارد میشه و در مقابل به افرادی که برای آزادی مبارزه میکنن انرژی میده. به خاطر همینه که اونها دارن با هم همکاری میکنن. متاسفانه میخوام یه بار دیگه تاکید کنم که جهان آزاد همبستگی نشون نمیده. به همین خاطره که ما اینجاییم و امیدواریم که پیاممون شنیده بشه. من به آژانس‌های اطلاعاتی دسترسی ندارم، اما ماجرا خیلی واقعی به نظر میرسه. ایران برای مدتی طولانی حامی تروریسم جهانی بوده و تعجب آور نیست که پناهنده‌هایی از کشورهایی مثل سوریه برای این فعالیت‌های غیرقانونی جمع کرده و ازشون استفاده میکنه. این نتیجه بیعملی غربه. ایران هنوز برای صادراتش پول دریافت میکنه و هنوز در منطقه دست آزاد داره. آمریکا واکنش‌های غیر معمول در مخالفت با فعالیت‌های ایران و نیروهای حمایتیش داره. اونا خاورمیانه رو به پناهگاهی برای حزب الله، حماس، حوثی‌ها تبدیل کردند. ما به نقطه‌ای رسیدیم که آمریکا باید تصمیم بگیره که تا چه زمانی میتونه این منبع اصلی تروریسم رو تحمل کنه که نه تنها در خاورمیانه بلکه همونطور که اشاره کردید به اروپا گسترش پیدا کرده. رویترز میگه رهبران اتحادیه اروپا به خاطر گزارش‌های مبنی بر اینکه ایران موشک‌های بالستیک به روسیه بفرسته میخوان تدابیر جدید و قابل توجهی رو علیه تهران به اجرا بذارن. در این پیشنویس که به دست رویترز رسیده آمده گزارش‌ها درباره احتمال انتقال موشک‌های بالستیک و فناوری‌های مرتبط توسط ایران به روسیه برای استفاده علیه اوکراین بسیار نگران کننده است. در متن این درخواست از جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا و کمیسیون اروپا خواسته شده تحریم‌های جدیدی علیه بلاروس، کره شمالی و ایران آماده کنند. اونها همچنین از کشورهای ثالث خواستن فوراً پشتیبانی نظامی از جنگ روسیه علیه اوکراین رو متوقف کنند. مجید گلپور، محقق و مشاور روابط ایران اروپا از پاریس. با مساق گلپور، این چقدر نشان دهنده تغییر رویکرد اروپایی‌ها است به خصوص در مقابل ایران؟ بیشتر از تغییر باید از تحکیم صحبت کرد. همونطور که شما میتونید به اسناد رسمی اتحادیه اروپا رجوع کنید، از ماه فوریه تحریم ها، میدونید که روسیه الان بالاترین کشوریه در دنیا به لحاظ تعداد تحریم، بیشتر از 17,000 تحریم برش موجوده و این تحریم از سال 2022 از 3,000 خورده تحریم به این عدد رسیده. خب اروپا در این به نوعی تحکیم میکنه. این تحریمات تو تمامی عرصه‌های تکنولوژیک به خصوص صادراتی که از اروپا میتونه به نوعی به دست روس‌ها برسه، اولیگارک‌های خود روسیه به لحاظ فرد از اون 1000 تایی که صحبت میشد، الان اروپا به 1718 نفر مشخص به لحاظ ضبط و مسدود کردن دارایی‌ها، اموال و پولاشون رسیده. به لحاظ خود صادرات کل که آرشیتکتور بسیار پیچیده‌ای میتونه داشته باشه، به لحاظ شرکت‌ها بیشتر از 500 نهاد روسی الان تحت تحریم مشخص و هدفمند قرار گرفتن. خب در چارچوب این تحریم ها اروپا الان رسیده به اونجایی که به اصطلاح سالیان گذشته بخشی از ایرانیان خواستشو داشتن، یعنی سپاه پاسداران، ولی به شکل اروپایی الان مد نظر قرار گرفته. به چه شکل؟ به این شکل که تمام اون اتحاد استراتژیک و تسلیحاتی که بین روسیه و ایران صورت گرفته و قراردادی که بیرون نیومده تا حدود زیاد این اسنادش امروز، یعنی هفته آینده، در دست کمیسیون به صورت سند رسمی میتونه پایه مرکزی تحریمایی که حتما اعلان خواهد شد و نیز تمام اون به نوعی کمپلکس های صنعتی و نظامی که به پیشرفت جنگ روسیه در اوکراین از طرف جمهوری اسلامی داره کمک میکنه، اولیگارک های جمهوری اسلامی را وارد این کارزار میکنه. یعنی به نوعی ما وارد دوره جدیدی برای جمهوری اسلامی میشیم که با تمام اون به نوعی تکذیب نامه ها و اینکه این تسلیحات قبل از
مسئله تجاوز روسیه به اوکراین بوده، تمام اینا به نوعی به صورت روشن رد میشه و فشار بسیار مشخصی از 27 کشور به روی دایره تحریم‌های آقای بورل میاد که به این لحاظ تمام فیلترهایی که تا بکنون موجوده اونا رو از بین میبره. بنابراین در تداوم اون منظر و چشماندازی که اروپایی‌ها نسبت به اقتصاد جهان و نیز جلوگیری از تجاوز روسیه از اوکراین و قاره اروپا دارن، میشه گفت که این خود تحولات طبیعی اروپا است که به یک سد بسیار مقاوم بانکی، تکنولوژیک، نظامی و نیز مهمتر از همه حقوقی اروپا رو هفته آینده میرسونه. یک زمانی آقای گلپور دست کم تصور بر این بود که مماشات اروپایی‌ها با جمهوری اسلامی خیلی بیشتر است از طرف اروپایی. الان ممکنه خیلی‌ها بگن که این رویکرد عوض شده. مثلا می‌بینیم در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی فشارهایی از سمت واشنگتن بر دولت‌های اروپایی میاد که ملایمت بیشتری با تهران نشان بدن. چقدر فکر می‌کنید که دو طرف در دو سوی اقیانوس اطلس تحت تاثیر همدیگه هستن الان؟ اگر از من قبول کنید با میشه گفت عذرخواهی خیلی زیاد، این بحث مماشات و دیدگاه تحلیلی بخشی از ایرانیان روی سیاست اروپا آمریکا به نظر میرسه کماکان نمیخواد قبول کنه نیروهای به اصطلاح دموکراسی به چه شکل تداوین سیاست‌های خارجی خودشون رو جلو میبرن و اساساً منافع و جایگاهی که دارن در این ژئوپلیتیک جهان چگونه داره تحول پیدا میکنه. من به نظرم اون چیزی که امروز در اروپا داره صورت میگیره، یک ابهاماتی که در سطح رهبری آمریکا به وجود اومده برای چگونگی دفاع و کمک به اوکراین و اروپا، اتفاقاً تبدیل به یک نیروی مثبتی شده. در اروپا یک بیدارباش داده شده به خصوص آقای مکرون که اگر نگاه کنیم به لحاظ نظامی الان فرانسه دومین کشور صادرکننده تسلیحات در جهان، قدرت هسته‌ای اروپا است. جاه طلبی‌های بسیار زیادی نیروهای فرانسوی که در انتخابات اروپا برای ماه ژوئن شرکت می‌کنن دارن پیشنهاد میدن به اروپایی‌ها و این گوش شنوای بسیار زیادی بین متحدین کشورهای بالت، کشورهای نوردیک، کشورهای شمال اروپا، لهستان پیدا کرده و اروپایی‌ها برای دفاع از خود این خودمختاری استراتژیک خودشون حتی در مقابل آمریکا بسیار جدی دارن عمل میکنن. بنابراین مماشاتی نمیشه گفت. اروپا کشور رگولیشنه، اروپا کشوری که برای خود و برای رابطه با قاره های دیگه همش در چارچوب مدیریت روابط و استدلال کردن این روابط و تامین منافع از طریق استدلال. شما تمام تحریم‌ها رو بخونین خیلی حجیمه ولی به صورت بسیار طولانی توضیح میدن 1 2 3 چرا این تحریم‌ها در چه تاریخی بود، چرا تحریم‌های 10 سال پیش روی روسیه الان اومده متحول شده، چرا الان تحکیم میشه و چرا الان دارایی‌ها ضبط میشه، منافعش باید به اوکراین برسه و چون قاره‌ای که روی حاکمیت قانون و به نوعی شکوفایی اقتصادی به عنوان محور اصلی حتی در شرایط جنگ داره کار میکنه. بنابراین من فکر میکنم تضادهای طبیعی و تحول این تخاصمی که جمهوری اسلامی و روسیه در ائتلافاشون در مقابل اروپا به وجود آوردن، این روند طبیعی خودش رو داره طی میکنه و هرچی بیشتر داره حاد میشه. حال مسئولین این امر یعنی تخاصم تا سرحد جنگ کیانند؟ این رو در تحلیل بسیار روشن میشه گفت که آقای پوتین و روسیه در این مبارزه بسیار مستقیم بر علیه منافع غرب و دموکراسی‌ها متحدین رو پیدا کردن که این متحدین من بعد باید مجازات بشن و این تحریمایی که میاد نه برای مجازات این ملت‌ها، چه میخواد به اصطلاح کره شمالی باشه چه ایران، برای دولت‌هایی که تشویق می‌کنن این جنگ روسیه رو علیه حاکمیت قانون و دموکراسی‌ها، این تحریم‌ها برای این تدبیر میشه. بنابراین در این چارچوب من فکر می‌کنم ما خیلی میبایست مواظب اون گرامر و ادبیاتی که در مقابل این اتحادهای جدیدی که داره به وجود میاد داشته باشیم تا تأمین منافع خود ایرانی‌ها از این طریق بتونه بسیار ساده‌تر و دقیق‌تر بیرون بیاد. ممنونم. مجید گلپور، محقق و مشاور روابط ایران و اروپا از پاریس. متشکرم.
مقامات اروپایی به وال استریت ژورنال گفتن اخیراً تعدادی توطئه تروریستی رو خنثی کردند که با جمهوری اسلامی و جنگ در غزه مرتبطه. این موارد شامل بازداشت پناهندگان افغان و سوری مسلح در اتریش و بوسنی میشه که متهمن قصد حمله به اهداف یهودی اسرائیلی داشتند. گروهی از اتباع تاجیکستانی به اتهام برنامه‌ریزی برای حمله به کلیساها در آلمان و اتریش و 3 فلسطینی به خاطر برنامه‌ریزی برای حمله به اهداف نظامی و غیر نظامی در ایتالیا هم در ماه‌های اخیر بازداشت شدند. بر اساس این گزارش تهدید تروریستی در اروپا در حال رشد و از منابع جدیدی مثل دولت اسلامی خراسان، گروه‌های نیابتی ایران مثل حزب الله و حماس نشأت می‌گیره. جمهوری اسلامی متهمه که از طریق توطئه‌هایی مثل طرح ترور رهبران یهودی در سوئد توسط عوامل ایرانی که خود رو به عنوان پناهنده جا زده بودند، یهودیان رو در اروپا هدف قرار میده. دامون گردیز تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه با مساق گردیز، میدونم که اروپایی‌ها خب همیشه این نگرانی‌ها رو در مورد ایران و جمهوری اسلامی داشتن، حالا یک زمانی بیشتر متوجه اقدامات تروریستی علیه شهروندان ایرانی تبار بوده در خاک اروپا. الان به نظر میرسه که گسترش پیدا کرده، یهودیان و اسرائیلی‌ها رو هم هدف قرار میدن. چقدر این میتونه تأثیر بذاره، همونطور که در گزارش قبلی هم دیدیم، در مورد سیاست‌های سختگیرانه‌تری که ممکنه اروپایی‌ها در مقابل تهران پیش بگیرن؟ درود بر شما و بینندگان عزیز، خوشحالم خدمتتون هستم. تأثیر خودش رو در چند به نظر من بعد میتونه نشون بده. هفته آینده دوشنبه در جریان هستید که نشست کمیته حقیقتیاب سازمان ملل هست در خصوص نقض حقوق بشر. این نخستین باره که در این حد و حدود یک سازمان بین المللی، اون هم در سطح سازمان ملل، کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل، مستند داد و فریاد و تمام این خشونت هایی که در این سالهای گذشته، به خصوص در این 2 سال گذشته در خصوص خیزش اخیر توسط حکومت به مردم اعمال شده رو مستند میکنه و این قدم اولیه برای دادگاهی کردن افراد و نهادهایی که در این راه بودن. ببینید، برای این نخستین بار هستش که برمیگردم به مسئله که گفتگوی ما هست، مسئله این طرح ترورهای جمهوری اسلامی و نهادهای نزدیک به اون. این نخستین بار بود که چند ماه پیش یک دادگاهی در آلمان تایید کرد، یعنی ما مدت‌ها بود دنبال این تاییدیه بودیم، حکم صادر کرد برای یک ایرانی تباری که یک مرکز یهودیان رو میخواست آتش بزنه، شلیک کرده بود در سال 2022 و عملاً ما الان یک نمونه‌ای داریم، همون چیزی که پارلمان اروپا دنبالش بود و بورل اگه خاطرتون باشه گله میکرد که ما چنین مدرکی رو نداریم که جمهوری اسلامی به خصوص نهادهای مانند سپاه قدس و سپاه پاسداران رو در لیست گروه‌های تروریستی انجام بدیم. الان این دادگاه انجام شده و حکم هم صادر شده به عنوان گروه‌های داخل ایران، به خصوص سپاه که در کار تروریستی در آلمان دست داشتن. در این گزارش که شما مطرح کردید فقط هم به آلمان برنمیگرده، اتریش، اسپانیا، ایتالیا، حتی هلندی که من زندگی میکنم، حتی بوسنی، جمهوری اسلامی در اونجاها هم به نظر میرسه که نیروهای مختلفی، چه از نظر پناهندگان، چه گروههای افراطی، چه تبهکارانی که در هلند اتفاق افتاد رو اجیر کرده برای اینه که هم مخالفان خودش رو مورد حمله قرار بده، مخالفان سیاسی خودش رو، و هم مشخصا نوک پیکان برمیگرده به ضد یهودیت و مراکز یهودیان و از این طریق عملاً اون اتفاقی که 10 سال پیش حدوداً با داعش افتاد، این بار با مدیریت جمهوری اسلامی و نیروهای نزدیک به اون، حماس، حزب الله و همچنین نیروهای دیگه که افغانستانی هم توشون هستن، تاجیکی هم توشون هستن، رو میخواد در اروپا به عنوان یک حربه استفاده بکنه برای زیر فشار قرار دادن. به طور مثال مرکز کنترل و فرماندهی رو هم در اروپا به نظر میاد که مسجد، طبق گزارشات مقامات آلمانی، مسجد اسلامی هامبورگ در دست داره. همه اینها نشون دهنده اینه که در اروپا به نظر میاد، به نظر من، اروپایی ها، امریکایی ها دارن بیدارتر میشن نسبت به گذشته که جمهوری اسلامی نه فقط قابل اصلاح نیست، نه فقط حاضر نیست که به یک دولت معمولی دیکتاتوری هم تبدیل بشه، بلکه تبدیل داره میشه به یک خطر امنیتی و اطلاعاتی در درون خاک این کشورها و در درون اتحادیه اروپا و حتی امریکا. از این جهت به نظر من بسیار جدیه. تأثیر اون رو هم در به طور مثال همراهی این کشورها و کمک به جامعه مدنی ایران که بزرگترین دشمن جمهوری اسلامی هستند باید تعبیر کرد و فهمید در آینده.
ممنونم. دامون گلریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه از لاهه. زنده باشید. حسن غریب، دادستان عمومی به انقلاب قم، گفته 4 نفر به اتهام انتشار ویدئویی از مزاحمت یک آخوند برای زنی در درمانگاهی در شهر قم و ارسال این ویدئو برای ایران اینترنشنال بازداشت شدند. همزمان مسلم خانی، معاون دادستان قم، هم گفته این پرونده در اختیار وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی قرار گرفته. او گفته این 4 نفر به عنوان عوامل اصلی انتشار فیلم و بعد از انجام یک تحقیقات شبانه روزی شناسایی شدند. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن با ماست. آقای مهدوی آزاد، این چند روز گذشته این ویدیو خیلی سر و صدا کرده در به خصوص شبکه‌های اجتماعی، ولی به نظر میاد که بیشتر از خود اقدامی که صورت گرفته به دنبال کسانی هستند که این ویدیو رو منتشر کردن. بله، توی ساعت‌های اولیه بحران حادثه مقامات حکومتی یه خط متفاوتی داشتن، حتی میتونیم بگیم در 24 ساعت اول. منتها امروز صبح شما رسانه‌ها و اظهار نظر رو نگاه می‌کنید نشون میده که دستور از بالا رسیده و اون بالا یعنی یا علی خامنه‌ای یا دیگه حالا خیلی با ارفاق رئیس قوه قضاییه. ببینید در 24 ساعت اول شما حتی دیدید دستیار زنان ابراهیم رئیسی یه خانم اومد انتقاد کرد تلویحاً از روحانی و گفت زن مادر بوده، میشه فهمید، حق داشت و در واقع حتی دادستان قم که مصاحبه کرد خانم رو محکوم نکرد. منتها از 24 ساعت دوم عوض شد. ارتش شبکه مجازی جمهوری، ارتش در واقع سایبه جمهوری اسلامی سپاه پاسدار آمد وسط، به اون بانوی آزاد ایرانی گفتن سلیته و بعد دیگه امروز شما میبینید روزنامه کیهان تیتر زده که موساد فرمان داد، پادوها به صف شدن و اصلا رسما میگه طرح موساده و پروژه موساده. بعدم اون کسی که فیلم رو منتشر کرده اون درمانگاه ادعا میکنه اونا بودن، میگه خائنینند و نهایتا معاون دادستان گفتید که شکل روشن میگه طراحی و برنامه دشمن بوده. الان دیگه روایت رسمی جمهوری اسلامی همون چیزی است که از سال 1371 تا حالا شنیدید. از سال 1371 تا الان میشه چند سال؟ 31 سال. خب یعنی چرا میگم هفته شورش اعتراضات کوی طلاب مشهد که در واقع 2-3 سال بعد از رهبری جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای است، از اون مقطع تا الان هیچ اعتراضی در ایران نبوده و هیچ پدیده‌ای در ایران نبوده که نگفته باشه علی خامنه‌ای و حکومت که این پشتش دشمن هست. حالا یه زمانی گفتن سیاه، یه زمانی گفتن کشور خرپول منطقه، یه زمان گفتن موساد، یه زمانی هم گفتن منافقین که در واقع همون اسم رمز دشمنه. برای دیگه حالا میتونیم بگیم جمهوری اسلامی مثل اون گربه مرتضی علی دوباره برگشت به حالت قبلی خودش. آقای مهدوی آزاد، در تصویر بزرگتر برای خود من خیلی جالب هست. 20 سال پیش مثلا که من در ایران بودم، تصور این که زنی بی حجاب به خصوص در شهری مثل قم که خیلی هم محافظه کار هست در یک بیمارستان یا درمانگاه باشه خیلی دشوار بود و دشوارتر از اون این که روبروی یک معمم هم بیسته و از او بخواد که مثلا تصویر موبایل رو پاک بکنه. چقدر فکر میکنید که این تغییراتی که از ریشه در زیر پوست شهرهای مختلف ایران داره صورت میگیره آخرش پاشنه آشیل جمهوری اسلامی میشه؟ چون این یک مورد که حالا درس کرده به بیرون، مطمئنم هر روز و هر هفته اتفاقات مشابهی در سراسر ایران داره میفته. به یقین ابعادش خیلی بزرگتر است که ما می‌بینیم و میشنویم. شاید ابعادش شما میتونید در حرف‌های یکی از مراجع تقلید قم بشنوید که خیلی روشن گفت علمای بلاد به ما میگن که تهران و قم تازه وضعش خوبه، ما در شهرها روحانیون آخوندا چند هفته از خونه نمیتونیم بیرون بریم بعضی وقتا به خاطر اینکه مردم با ما برخورد میکنن. ببین همین امروز نفس این که این پرونده رو دادن به وزارت اطلاعات، دستگاه اطلاعاتی و هم اینجور پرونده رو میدن دستگاه اطلاعاتی، یعنی حکومت هنوز نمیفهمه که چه اتفاقاتی در دنیا، نمیخواد بفهمه که افتاده و نمیتونه متوجه بشه. هنوز نمیخواد بگه که سرویس اطلاعاتی پشتش از یه پروژه امنیتی نمیخواد بپذیره جامعه چه تغییری کرده. منتها واقعیت نیست که تغییرات اجتماعی در ایران، تغییرات بطنی بسیار بسیار رادیکالتر، عمیق‌تر و گسترده‌تر چیزی که ما میبینیم. میدونید چون در ظاهر ما همچنان میبینیم تاسو عاشورا هست، چون بطن این تغییر روش کار نشده، محققین نمیتونن کار کنن، نظرسنجی‌ها مجاز نیست، خیلی اطلاعات شاید ما واسه تفکیک و توضیحش کامل نباشه. منتها اون چیزی که ما الان به وضوح میتونیم بگیم این هستش که اگر شما تعداد سال 1357 که انقلاب شد، خب تعداد مساجد فعال ایران حدود 25000 تا بود، از اون زمان تا الان جمعیت ایران تقریبا 3 برابر شده، اما تعداد مساجد فعال ایران از اون مقدار سال اولش کمتر شده. مسجد خیلی ساختن، 50000 تا دیگه ساختن، منتها فعال نیست، خودشون میگن کمتر از 25000 تاست. اتفاقی که هیچ کدوم از کشورهای اطراف ما نیافتاده. واقعیت هستش که نه تنها جامعه ایران به نسبت رشد جمعیتش تعداد مذهبیش بیشتر نشد، بلکه چند ریزش اتفاق افتاد که میگم که ایران الان یگانه کشور در منطقه است که درصد نسبی افراد معتقد مسجد بروش
کشت به نسبت 3-4 دهه گذشته بی‌نهایت به نسبت خیلی زیادی کاهش پیدا کرده. روحانیت محبوبیت خودش از دست داده، مرجعیت خودش از دست داده و از اینها مهمتر یه اتفاق بزرگتر افتاده: مخالفت با روحانیت، لجبازی با روحانیت، لجبازی با آخوند به نماد این نافرمانی مدنی، نگفتن به حکومت تبدیل شده. این پاشنه آشیل حکومت. جمله آخرم این روند بود که ایرانیان در بیش از 1000 سال اخیر 2-3 بار دین عوض کردند و کلا اصلا دین قبلی گذاشتن کنار، یه دین جدید شروع کردن. ممنونم. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن. سوئد به تازگی بعد از گذر از موانع متعدد به پیمان ناتو پیوست. از مخالفت‌های ترکیه و مجارستان گرفته تا تهدیدهای روسیه، طی هفته‌های گذشته ترکیه و مجارستان بعد از 2 سال و نیم قبول کردند که سوئد عضو پیمان آتلانتیک شمالی بشه و دیروز پرچم سوئد در بلژیک مقر ناتو به عنوان 32مین عضو ناتو برافراشته شد. در همین رابطه همکارم مهران عباسیان با علیرضا آخوندی نماینده پارلمان سوئد گفتگو کرده و ابتدا از او درباره اهمیت پیوستن سوئد به ناتو پرسیده. روز تاریخی بود. من خیلی خوشحالم. این یه سوالی که واسه حزب من خیلی مهم بوده، واسه شخص من خیلی مهم بوده. خب 200 سال ما هیچ طرفیان نداشتیم، نیوترال بودیم تو چیزای نظامی. خب تغییر دادن این یه قدم خیلی بزرگیه، ولی خب با شرایطی که تو اروپا اتفاق افتاده بعد جنگ حمله روسیه به اوکراین، خب ما هم نیاز داریم حواسمون باشه که چجوری از امنیت خودمون دفاع میکنیم. خب این پیوستن سوئد به ناتو در واقع جلوگیری میکنه از حمله نظامی دیگر کشورها به سوئد. آیا برای اقداماتی مانند جمهوری اسلامی که قرار بوده در خاک سوئد در واقع حملات تروریستی انجام بده، این پیوستن سوئد به ناتو تاثیرگذار هست؟ بعید میدونم که تاثیر خاصی بخواد داشته باشه، به خاطر اینکه این همونطور که خودت اشاره کردی، عملیاتی که جمهوری اسلامی انجام میده حمله نظامی به کشور نیستش، عملیات تروریستیه که انجام میده و این عملیات چندین سال هم در سوئد هم در خاک اروپا انجام داده. واسه همین هم ما راهکارهای جدیدی، همین فعالیتایی که شخص من و دیگران کردن تو این 2 سالی که گذشته، که سپاه پاسداران و تروریست اعلام بکنیم و بتونیم از طریق این تروریست اعلام کردن ضربه اساسی به جمهوری اسلامی بزنیم. میخوام به عنوان آخرین سوال خیلی کوتاه پاسخ بدید. این نظرتون درباره اقدامات اخیر جمهوری اسلامی. پلیس امنیت میگه در حال حاضرم جمهوری اسلامی برنامه‌هایی برای اقدامات تروریستی در خاک سوئد داره. پلیس امنیتی چندین سال این حرفو داره میزنه و مهمه که دولت سوئد، سازمان‌های امنیتی و حتی اتحادیه اروپا این تهدیدها رو، این سیگنال‌ها رو جدی بگیرن، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی چندین بار در خاک اروپا همچین عملیاتی انجام داده. با افزایش تبادل آتش در مناطق مرزی اسرائیل و لبنان، جنگنده‌های اسرائیلی برای دومین روز پیاپی به مواضع حزب الله حمله و تأسیسات متعلق به این گروه را در منطقه بعلبک هدف قرار دادند. در این حملات 2 عضو حزب الله کشته شدند. جزئیات بیشتر در گزارش همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو. در حالی که انتظار بر این بود که در ماه رمضان اتفاقا اورشلیم شرقی، صحن مسجد الاقصی و حتی کرانه باختری دستخوش تنش باشه، این بار شمال اسرائیل، جایی که حزب الله لبنان 5 ماه است که درگیری ها را با اسرائیل آغاز کرده، اتفاق میفته. و نه تنها شمال اسرائیل، امروز خبر رسید که اسرائیل مناطقی در قنیطره در جنوب سوریه را نیز با توپخانه مورد هدف قرار داده. گفته شد که اینها مقرهای حزب الله لبنان در اونجا بودند. به خوبی میشه احساس کرد که یک مرحله دیگر هر دو طرف در تنش‌ها پا را فراتر گذاشتن. امروز بیش از 10 بار صدای آژیر خطر در شمال اسرائیل به صدا در اومد. از آن سو هم ارتش اسرائیل بارها مواضع حزب الله لبنان رو مورد هدف قرار داد. یکی از این حملات که در 2 موج انجام شد، منطقه بعلبک در 80 کیلومتری مرز با اسرائیل انجام شد که این دومین باری هستش که در این منطقه اسرائیل دست به حمله میزنه. گفته شده که مخازن حزب الله لبنان مورد
هدف قرار گرفته. در کنار اون حزب الله لبنان هم میگوید که در مناطقی در شمال اسرائیل را مورد هدف قرار داده. میگوید که جایی که مورد هدف موشک‌های حزب الله لبنان قرار گرفته جایی بوده که اسرائیل رادارهای جاسوسی خودش را در اونجا پنهان کرده بوده. اسرائیل میگوید که هیچ کدوم از این موشک‌ها به هدف نخورده و همه یا در مکان‌های باز و یا اینکه گنبد آهنین اونها را کار کرده. همانطوری که گفتم همچنان تبادل آتش شدید بین اسرائیل و حزب الله لبنان در آغاز ماه رمضان ادامه داره. این در همان حالی هستش که جنگ در جنوب نوار غزه هم به ویژه در منطقه خان یونس همچنان به شدت و به گستردگی ادامه داره. بابک اسحاقی، اسرائیل. آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا در گزارشی نوشتن چشمانداز مقاومت تهدیدآمیز علیه طالبان ضعیفه، چون نیروهای مسلح مخالف طالبان رهبری قوی و حمایت خارجی ندارند. گزارش از دیگر عوامل ضعیف بودن مقاومت مقابل طالبان خسته بودن بسیاری از افغان‌ها از جنگ و انتقام‌جویی عنوان کرده. در گزارش سالانه ارزیابی تهدیدها علیه امنیت ملی آمریکا آمده که حکومت طالبان قدرتش رو در افغانستان تقویت و نیروهای مخالف این گروه رو سرکوب کرده. همکارم رازی دانش اینجا در استودیو با ماست. از این گزارش اینطوری برمیاد که حالا درست شناسایی بین‌المللی ندارن ولی طالبان موقعیتشون رو به عنوان نیروی دیفکتوی حاکم بر افغانستان خیلی مستحکم کردن و خیلی تهدیدی متوجه اونها نیست. گزارش خیلی جنجالی بوده، حداقل در مورد بخش افغانستان و این در این 2 روزی که منتشر شده واقعا واکنش‌های خیلی زیادی گرفته. اما مشخصا درباره تثبیت قدرت طالبان باید بگم واقعا اگر گزارش رو خط به خط در مورد افغانستان بخونیم می‌بینیم گاهی وقتا یک جانبه روایت کرده، یعنی تمام آن چیزی که فعلا داره در میدان افغانستان اتفاق میفته رو روایت نکرده. وقتی میگه طالبان یا امارت اسلامی حاکمیتشون رو در افغانستان تثبیت کردن، از بعضی عوامل چشم پوشی کرده، فقط اشاره کرده به مخالفت‌های نظامی. مخالفت‌های نظامی رو هم گفته چون حمایت خارجی ندارند موفق نیستن. پس این واضحه و اینو میدونیم که حداقل در افغانستان حتی در 2 قرن اخیر هیچ گروهی نبوده که بدون هیچ گونه حمایت خارجی در افغانستان یا به روی قدرت اومده باشه یا توسط یک حمایت خارجی از قدرت برکنار شده باشه. پس گزارش شاید به نوع دیگری میخواد به ما اینو بگه که اگر این گروه‌های مخالف حمایت کشورهای غربی رو داشته باشن میتونن نیروی خیلی محکمی در مقابل طالبان باشن. این یک مسئله. مسئله دوم این که گفتم فقط به بخش نظامی اشاره کردن. به مخالفت زنان که بزرگترین گروهی بودند که تا همین لحظه هم صداشون بلنده، نه تنها در خیابان‌ها و خانه‌ها در افغانستان بلکه در مجامع بین‌المللی هم اونا بودند که پرچمدار اول مخالفت بودن. هیچ گونه اشاره‌ای نکرده این گزارش، فقط گفته که طالبان سرکوب‌هاشون رو علیه زنان افزایش دادن. زنانی که حتی 8 مارچ در کابل به روی خیابون اومدن و شعار دادن علیه این وضعیتی که مقابل زنان توسط طالبان انجام میشه. و دوم همین امروز در سازمان ملل هم یک گروهی از زنان فعال اومدن و علیه این وضعیت، علیه آپارتاید جنسیتی صدا بلند کردن. گزارش این مسئله رو واقعا نادیده گرفته و میتونیم بگیم یک جانبه نوشته شده. اما در مورد اینکه چگونه دوباره تثبیت شده، از یک زاویه دیگه به کشورهای منطقه اشاره کرده و گفته کشورهای منطقه دیگه سعی میکنن مشکلات داخل افغانستان رو در داخل خود خاک افغانستان نگه دارن و به گونه‌ای دارن تعامل میکنن. حالا اگر اینکه بعضی سفرا دارن رد و بدل میشن به کنار، اما خود پاکستان بارها گفته که از زمانی که طالبان در افغانستان به قدرت رسیدن حدود 30 بار ما درگیری نظامی داشتیم. ایران 20 بار درگیری نظامی داشته. طالبان با دیگر کشورها تاجیکستان، ترکمنستان و ازبکستان هم درگیری داشته. با تنها کشوری که درگیری نداشته چینه، به خاطر اون مسئله مرزهای دشوار واخوان. پس این نمیتونیم بگیم که کشورها دارن تعامل میکنن، چون مجبورند که اگر یک به گونه‌ای رفتار نکنند و این وضعیت نابسامان رو آروم نگه ندارن، این نابسامانی به کشورهای خودشون سرایت میکنه. خب گزارش میگه که این کشورها در حال تعامل هستند، در حالی که بر اساس بعضی گزارش‌های دیگه این کشورهای منطقه میخوان با آمریکا وارد مذاکره بشن تا بتونن راه حلی برای این وضعیت پیدا کنن. حالا واقعا روی زمین هم اینطور هستش که گروه‌های
مسلحی که دارن مقاومت میکنن در مقابل طالبان. حالا اشاره کرده به گروه‌های مدنی مثل زنان، ولی مثلا همین جبهه مقاومت ملی آیا هیچ نقش معناداری دارن بازی میکنن؟ هیچ حمایتی از اونها میشه؟ شانسی دارن؟ اول چیز مسئله این که همیشه مخالفین در داخل افغانستان چه فعلا چه در گذشته اون انسجام و اون اتحاد و ائتلاف رو نداشتن. اگر هم داشتن شکننده بوده و به یک مرحله نرسیده که واقعا بتونن یه جواب محکمی بگیرن. اما در مورد مقاومت‌های نظامی دقیقاً بعد از سقوط جمهوری اسلامی بود که این مقاومت شکل گرفت. جبهه آزادی و مقاومت ملی که اون هم به شکل جنگ‌های چریکی داره ادامه میده، داره جنگ میکنه در مقابل طالبی که دهه‌ها مبارزه کرده، جنگجو داشته، حمایت شده از طرف کشورهای خارجی و همچنین الانی هم که در داخل افغانستان میلیاردها دلار تجهیزات نظامی آمریکایی رو به میراث برده. این در مقابل چند تا جنگجویی که تازه فقط در طول همین 2 سال اخیر فقط سلاح به دست گرفتن. اونم ممکنه بعضیشون سلاحایی که سالیان سال از دورهای مختلف مونده و اونا رو دوباره دارن ازش استفاده میکنن در مقابل این تجهیزات. پس و این که خیلی هم ممکنه بگن خود حکومت قبلی هم کلی تجهیزات آمریکایی و حمایت بین‌المللی داشت در مقابل طالبان از پا در اومد. ببین مسئله جمهوریت واقعا یک مسئله خیلی حداقل میتونم بگم واضحا پیچیده ایه. اینکه چرا این اتفاق افتاد، بله واقعا این بود که یک دولتی که میلیاردها دلار روش سرمایه گذاری کرده بود چطور این یک دفعه داد. خب کارشناسا خیلی اشاره میکنن که این فقط یک سقوط نظامی نبود بلکه همون پیچیدگی ها و دیپلماسی بود که اتفاق افتاد. الان طالبان ممکنه در بخش نظامی مخالفت ها رو سرکوب کردن، زنان رو دارن در داخل افغانستان سرکوب کردن، مخالفین نظامی رو همچنین، ولی در واقع در دیپلماسی اونا عقب موندن، چندین گام عقب موندن و این زنان هستند که در تمامی عرصه ها دارن صدا بلند میکنن، حرفی میزنن و این مخالفین هستند که دارن دعوت میشن. اما در تمامی نشستایی که میبینیم حتی کشورهای همسایه طالبان رو با وجود اینکه بعضی کشورهای همسایه خیلی دوست دارن دعوت نمایندگان طالبان رو داشته باشن اما نمیتونن. پس این عملا نشون میده که اونا در دیپلماسی شکست خوردن. شاید اگر در اون وقت اونم در مقابل حکومت سرکوبگرایانه‌ای که به سر تا پای یک شهروند افغانستانی دخالت میکنه و چه برسه که بخواد اون علیهش یک صدایی بلند کنه و هیچ مخالفتی داشته باشه. ممنونم از تو راضی دانش، همکارم اینجا در استودیو. و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری از آسمان جنوب اسرائیل به پایان میبریم.